خدا سلام عرض میکنم. مانیتور تعمیری داریم LG W1943S LCD نوع آداپتوری. مینبوردش هم روی میز میبینید. مینبورد تقریبا اوراق شده است دوستان، خیلی دستکاری شده. اجازه بدید من صفحه نمایش رو بردارم از اینجا. ملاحظه میکنید چند قطعه روش نیست. یه آیسی از اینجا برداشتن، دو تا خازن برداشتن، آیسی بایس دست خورده، آیسی روتور دست خورده. دیدید بغل این خازن کلا اینجا عایق بندی نشده و خازن اینجا قسمتش پوستش سوخته، حرارت دیده. بالاخره حسابی دستکاری شده. خب همچین مانیتوری قابل تعمیر هست یا نه؟ میخوام شانسمون امتحان کنیم دوستان. قابل تعمیر هست به شرطی که بتونیم این آیسی رو پیدا کنیم. روش پیدا کردن این آیسی خب راه سادهش اینه که بتونیم شماتیکش رو پیدا بکنیم. ما مدل مانیتور رو سرچ کردیم و خوشبختانه شماتیکش رو پیدا کردیم. من خدمتتون نشون میدم. اگر شماتیک نبود باید از روی مشابه نگاه کنید و شماره آیسی رو بگیرید و ببینید که در دسترس هست یا نه. این لحظه مانیتور رو نشون میدم. سفری انجام میدیم. آیسی 303 شمارش هم مشخصه، بررسی هم کردیم هست، موجوده، میتونیم تهیه بکنیم. و دو تا خازن هم که رو مدار نبود، همین دو تا خازن 220 16 بود. خب قبل از اینکه هزینه بکنیم باید بررسی بکنیم که ارزش تعمیر داره یا نه. خب با توجه به دستکاری که رو مدار هست، ولتاژ بس کردن کار بیمیلی دوستان، باید با اومت برید جلو و اوم چک انجام بدید. خب 5 ولت رو میتونیم رو همین خازن، رو مثبت خازن نسبت به گراند اومش رو بگیریم نزدیک 15 اوم، بالعکس اینم تقریبا 15 16 اوم به هم نزدیک. خب اوم مشکوکیه، حالا یکی بالاتر پایین تر بود قابل قبول بود. و این رگولاتور 3.3 ولت یا ضعیف‌تره که جلسه قبلم خدمتتون توضیح دادم در موردش. روی پایه وسط میتونیم اوم چک رو انجام بدیم. اینجا نزدیک 0 اوم، بالعکس 0 اوم. 3.3 هم یعنی خروجی این آیسی رگولاتور شورت یا خود شورت یا مصرف کننده شورت. طبق اون روشی که قبلا خدمتتون گفتم، ما آیسی رو در می آوردیم، مرحله میرفتیم جلو و شورت رو پیدا می‌کردیم. با توجه به که این مینبورد تقریبا قطع امید شده، با توجه قطعات هم روش نیست، انداختن دور کنار گذاشتن، پیشنهاد میکنم که ولتاژی رو ما به خروجی این آیسی رگولاتور یعنی اینجا ولتاژی رو تزریق بکنیم تا بتونیم قطعه شورت شده رو بتونیم تشخیص بدیم. حالا چه ولتاژی مجاز هستیم به اینجا بزنیم؟ بلافاصله ولتاژ 33 دوستان به اینجا اعمال نکنید. پیشنهاد میکنم از 1/4 ولتاژ شروع بکنید. 1/4 حدودا میشه 8 اوم. اعمال میکنید و بررسی میکنید کدوم قطعه داغ میکنه و قطعه معیوب رو تعویض میکنید. اگه دوربین مادون قرمز داشتین که فبها خیلی واضح نشون میده. شاید حتی نیم ولت هم بس بکنید قطعه معیوب رو کاملا نشون بده. با 8 اوم شروع میکنید. من عملا خدمتتون نشون میدم با منبع تغذیه. شروع میکنید بررسی میکنید. اگه قطعه داغ شدن قطعه احساس نشد، ولتاژ مقدار میبرید بالا 1 ولت. میکنید بود بالاخره قطعه خودش نشون میده، یا دود میکنه یا بالاخره داغ میکنه. میتونید با دست لمس بکنید و قطعه داغ شده رو پیدا کنید و مشکل رو رفع کنید. اجازه بدید با منبع تغذیه این مرحله رو میخوام خدمتتون نشون بدم، آماده بکنیم تا ولتاژ تزریق کنیم و قطعه معیوب رو پیدا کنیم. خب منبع تغذیه رو 8 اوم من تنظیم کردم، منفیشو دادم به گراند، مثبتشو اعمال میکنم به خروجی این آیسی رگولاتور که این پایه است. آمپر دقت کنین، آمپر رو نشون میده 3-4 آمپر داره جریان میشه. بررسی میکنیم خود آیسی رو، آیسی ها رو، قطعات دوربر رو، خازن ها رو. ظاهرا احساس در زیر مدار هم میتونید تست بکنید. اینجا یه مقدار الان گرما هست ولی خب زیاد واضح نیست. مقدار ولتاژ رو بیشتر میکنم، حدود 1 ولت مجدد اعمال میکنم. خب آمپر بیشتر شد از زیر مدار. اینجا یه مقدار الان گرما احساس میشه.
اجازه بدید من خود آی سی رو تست بکنم. آی سی داغ نمیکنه، خازن داغ نمیکنه. اینجا قطعات ریز، اینجا حسابی چیز داغ میکنه. اجازه من برای قطع بکنم ببینیم اینجا چی هست. دیدیم شایسته داریم پایین، نمیدونم با دوربین مشخص نه، یه مقاومت هست با یه خازن. خب مقاومت که نمیتونه مشکل شورت ایجاد کنه، خازن هست. خازن رو من اون چک رو با اون خدمتتون نشون میدم. خب اینجا شورتی داریم. خازن رو از مدار خارج میکنیم ببینیم برطرف میشه شورتی یا نه. این خازن کوچیک SMD رو از رو مدار برداشتم. الان اون چک رو انجام میدم. کاملا خروجی رگولاتورمون شورت بود، برطرف شده. از این جهت 6 اوم، از این جهت نزدیک 100 اوم. خب اگه یادتون باشه اوم روی 5 ولت هم آنورمال بود، از هر دو طرف 15 اوم نشون میداد. اینو رو مثبت تست میکنم. خب الان شده 20 اوم از این جهت، از جهت دیگه الان اوم نیست از این جهت. خب هر دو تا اوم نرماله. الان موقعی است که باید به اینجا 5 ولت با منبع تغذیه اعمال بکنید و عملکرد مین بود رو ببینید. منبع تغذیه رو روی 5 ولت فیکس میکنم.